سلام، خوش اومدین. امروز میخوام آموزش بدم چطور به روش میس فود یه جوجه حلزونی خوشمزه داشته باشیم. بریم که درستش کنیم. موادی که احتیاج داریم مواد ساده‌ای هستش. ابتدا نیاز داریم به روغن 3 قاشق غذاخوری، فلفل قرمز و نمک از هر کدوم نصف قاشق چایخوری، 1.5 عدد فیله مرغ نواری برش داده شده. لطفاً دقت داشته باشید در یک جهت برش بدید تا جوجه حلزونی جلوه زیباتری داشته باشه. اگه برش فیله مرغ زمانی انجام بدید که نیمه یخ زده هست، نوارهای زیباتری خواهید داشت. یک پیاز متوسط رو خلالی برش بدید. 2 قاشق غذاخوری ماست، 1 عدد نارنج و اینکه شما میتونید آب لیمو یا لیموی تازه هم جایگزین کنید. اگر آب لیمو رو جایگزین کردید 3 قاشق غذاخوری مورد استفاده قرار بدید. و احتیاج داریم به سیخ چوبی به تعداد لازم. اینم از مواد دستور پخت ما. بریم که جوجه حلزونیمون رو آماده کنیم. فیله مرغ رو در ظرف بریزید که لبه هاش بلند بشه. و بعد روغن رو اضافه میکنیم به این دلیل که باعث میشه نارنجی آب لیمو زیاد جذب جوجه نشه. اگه اول نارنجی آب لیمو بزنید جوجه خشکی خواهید داشت. و بعد حسابی مخلوط میکنیم تا روغن به کل سطح فیلمون برسه. پیاز رو اضافه میکنیم و با اون هم کمی مخلوط میکنیم. در مرحله بعد ماست رو به مواد اضافه میکنیم و این هم مهمه که ماست به کل سطح فیله برسه. آب نارنج رو میگیریم، هسته‌هاش رو از صافی رد میکنیم و به موادی که آماده کردیم اضافه میکنیم. من از زعفران جمع کرده استفاده میکنم برای خوشرنگ شدن جوجه ها و این مرحله دلخواه است. زعفران رو آخر میزنیم تا آب لیمو یا نارنج رنگش رو از بین نبره. نمک و فلفل رو هم اضافه میکنیم. کل مواد رو 1 دقیقه ماساژ میدیم و روی ظرفمون سلفون میکشیم. حداکثر 5 ساعت و حداقل 1 ساعت در یخچال قرار میدیم تا مزه و رنگ خوبی بگیره. خب ما فیلمون رو آماده است. از یخچال بیرون آوردیم. روی یک بشقاب مثل من اونها رو بپیچیم و سیخ چوبی رو رد کنیم تا روی بشقاب زیباتر در میاد و مطمئن میشید که سیخ از همه لایه ها رد شده و جوجه شما وسط کار باز نمیشه. شما هم مثل من همه رو آماده کنید. من کل فیله هام رو آماده کردم. بریم برای سرخ کردنش. وقتی روغن حسابی داغ شد جوجه ها رو در روغن قرار بدید. اگر در محیطابه جا نشد سر و ته سیخ ها رو کمی قیچی کنید.
خب در حدی که کمی طلایی بشن سرخشون کنید. به این حد که رسیدن درشون بیارید. خب ما سوسی رو برای رومال کردن استفاده میکنیم که خیلی ساده هستش. یک قاشق غذاخوری رب، 1/4 لیوان آب و کمی روغن رو مخلوط کنید. روی گاز قرار بدید تا رب بپزه. بعد یک تفته کوچیک سس ما آماده است. اون رو با فرچه روی جوجه ها رومال کنید. فر را در بالاترین دما از قبل گرم کنید. موقع گذاشتن جوجه ها دما رو روی 180 درجه سانتیگراد قرار بدید. 15 دقیقه زمان بدید تا مغز پخته شن. و بعد در ظرف سرو قرار بدید و با مواد و سبزیجات دلخواه تزیین کنید. من از کلم قرمز استفاده میکنم و روی جوجه ها از سبزیجات معطر استفاده کردم. خب جوجه حلزونی زیبای ما آماده است. تو کامنت ها بگید شما از کدوم یکی از مواد این غذا برای مزه‌دار کردن مرغ استفاده میکردید و بگید دوست دارید آموزش چه غذاهایی رو براتون بذارم. اگه این ویدیو رو دوست داشتید لطفاً لایک کنید، کامنت بذارید، شیر کنید و اگر میخواید در آینده با میز فود همراه باشید سابسکرایب یادتون نره. تا آموزش دیگه خدا نگهدار.